به نام خداوند یکتا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. ماندم نباشین، خستم نباشین. امروز آمدیم در یک بخشی از کابل که به شدت محافظت شده است. از سالهای سال به این طرف رفت و آمدم در این ساحه بسیار مشکل است. بخصوص با موترهای کلان در اینجا رفت آمد اصلا اجازه نیست. ما یکی مکرویان اول داریم یا کونه داریم، یکی هم مکرویان دوم داریم، مکرویان سوم داریم و مکرویان سوم الف داریم و باز در پالیش هم مکرویان چهارم داریم. و من فعلا در جای قرار دارم که مربوط به مکرویان سوم میشه. یک بخش بسیار مهم و در پهلویش ما خواستیم که در این گزارش در رابطه با یک تغییر بسیار بزرگ در این گزارش گپای داشته باشیم برای شما. شرکت اماراتی حفظ و مراقبت مکروریان ها اخیراً تصمیم گرفته که از چهارراهی مکرویان امی دکانای سمت شمال مکرویان سوم تا چهارراهی ساعتامه تخریب بکنه و در جای دکانا نوسازی میکنیم. این بخش کابل جایی که امی دکانا است که برایت امی دکانا مردم امی مکرویان سه را مشناسه. یعنی عکسای سابقش شما اگر مشاهده کرده باشین، تقریبا معلوماتی که ما دارم از 40 سال قبل به این طرف دکانا در اینجا است. در این دکانا سوپرمارکت ها هست، در پالیش دواخانه ها هست. دکتر سایه بسیار مشهور مطرح ما در اینجا فعالیت میکنن و در پهلویش باشنده های مکرویان سوم هم چندین تماس که با ما داشتن و اونا هم گپای در این قسمت دارن که میگن ما بعضی گپای مهم داریم که میخوایم او را در گزارش شما برای مسئولین و برای مردم ما داشته باشیم. در پهلویش دکاندارا هم گپای خود دارن. پیش از این که بگوییم در این گزارش برای شما روی کدام موضوعات این سوژه ما گپای می داشته باشیم، یک بار خوب است که با هم یک جای مرور بکنیم اعلان اخذ طرح و دیزاین را از طرف شرکت اماراتی حفظ مراقبت مکروریان ها. پس از او هم باز بسم الله گفته میریم طرف گزارش ما. من از کدام قسمت شروع کردم؟ من پیش بلاک 108 و 109 مکرویان سوم از همین قسمت خواستم که گزارش خدا شروع بکنم. به هر حال متوجه باشین که این گپ ها را با مسئولین حفظ مراقبت مکرویان ها هم شریک می سازیم و گپ های اونها را همچنان می داشته باشیم. شرکت اماراتی حفظ و مراقبت مکروریان ها نظر به نیازمندی های تجاری در نظر دارد تا دکاکین سمت شمال چهارراهی مکروریان الا ساعتامه را تخریب و به استاندارد روز از طریق مشارکت عامه و خصوصی نوسازی نماید. بنان افراد حقیقی، حکمی و شرکت هایی که علاقمندی سرمایه گذاری در ساحه فوق الذکر ملکیت شرکت اماراتی حفظ و مراقبت مکروریان ها را داشته باشند می توانند درخواست های خیش را الا تاریخ 3/1403 به این شرکت ارائه و شرطنامه را از مدیریت عمومی بازاریابی ریاست تجارتی شرکت اماراتی حفظ و مراقبت مکروریان ها واقع مکروریان اول بلاک 23 اخذ و طبق شرایط مندرج شرطنامه در حصه ترتیب طرح و دیزاین اجراات نمایید. موغړو دغه تجارتی ساحه ته انکشاف ورکو. دوی چند روز آوازه است که دکانا چاپه میشن. داسې طرحه کی
چې نه پکې خلکو ته ضرر وي او نه به نور جانبی عوارض ولري. تمام همین سرمایه مردم به صفر میره. تمام مراجعین از دست میدیم. فی الحال مسکن نیست مکرویانا. دغه طرح بودی لپاره هیڅ مزاحمت نه وي. دې دکانو هم کستی که برای ما فی الحال درد سر گشته. 8 منزل 9 منزل آباد شوه خب بیخی تاریک تر میشه. تشکر از اینکه با ما هستین. این پیاده روی است که در چند قدمی بلاک 108 و 109 قرار داریم. اینجا می دواخانه ها و سوپرمارکت هاست. اینمی جمع هم که میبینین همی دکاندارای عزیز ما هستن که از چند سال به این طرف اینجا کاروبار میکنن، فعالیت میکنن. همراه یک نفر صحبت میکنم. همراه کی صحبت بکنن؟ خوب هستی؟ بخیر. صحتتان خوب است؟ تشکر. اول همین نامتان برای ما بگید. نام عبدالله است، یکی از دکاندارای سرک مطبعه. بسیار تشکر. عبدالله جان بیادر چند سال میشه که خودت اینجا فعالیت میکنی؟ ما در حدود تقریبا 10 سال. 10 سال میشه. پیش از 10 سال هم همی قسمت به کرایه میدادن به می شکل بود یا از 10 سال به این طرف به کرایه میدادن؟ نه، جایداد دولتی است. از همون ابتدا تا فعلا به کراس پیش مردم. 10 سال است که همینجا هستی. بله. و اگر اینجا هستی بدون شک یک سهولت هم برای مردم اینجا هست دیگه. این باشندهای مکرویان فکر میکنم که از این سوپرمارکت خودت شاید سودا ببرد. طبعا. اگر نباشی چی خواهد شد؟ خب که من نباشم شاید کسی دیگه باشه، این مهم نیست. اما دمی چند روز آوازه است که دکانا چپه میشه. این گپ ما دقیقاً دمی قسمت هست. چقدر سرمایه گذاری کردی دمی 10 سال دمی دکان؟ در حدود 20 لک 22 لک سرمایه گذاری داریم نمیشه. همین فعلا هم 22 لک هست دیگه نمیشه. هم با حساب کار کردیم، با خود و هم خدمت کردیم با مردم همین منطقه. بسیار تشکر. یعنی دکانا را شما دیگه از طریق داوطلبی حفظ مراقبت شما گرفتید ما با قرارداد گرفتیم، فقط ماهانه کرا پرداخت میکنیم. این کلش دیگه مربوط به دولتی است، مربوط به حفظ مراقبت. حفظ مراقبت بده کلش مربوط. حالا از این تغییر بگو که اگر این تغییر بیایه سرنوشت شما چی خواهد شد؟ شما کجا خواهد رفتین؟ این 22 لک روپیه را کجا میبری کتت پشت میکنی؟ همین گپ مطرح است که اگر احیانا دکان دولتی است، دولت اگر بخواد چپش میکنه چپش کنه. اما یک مشکل دیگه است که همین سرمایه مردم چطور میشه. شاید کمترینش سرمایه گذاری ما باشیم که 20-22 لک دیگه سرمایه گذاری کردیم. دیگرها است که 20 لک تنها دیکوریشن کرده دیگه. دیگه شاید شب خوش آب نبره. مشکل دمی است که همین سرمایه مردم چطور خواهد شد. همین دیکوریشن، همین مصارف، همین مالی که دم اینجا است، این چی خواهد شد. تا بال ما یعنی همین چیز نگرفتیم که شما سرمایه‌تان چی خواهد کردی. اگر خدای ناخواسته همین گپ با واقعیت تبدیل شود و چپه شود، تمام همین پولای مردم، تمام همین سرمایه مردم به صفر میره. دیگه چیزی نیست. یک آینه کونست میکشیش، اما آینه با 3 لک تو جور کردی، با 5 لک یک دیکوریشن کردی میکشی، با 5000 یک آینه فروش یک کونه فروش نمیخریش. این همی قابل بحث است دیگه. و ما باز در یک وقته که کل مردم ما به اقتصادشان ضعیف است، بسیار مشکل، جیبای کلگی خالی است. از یک طرف ضربه از طرف دیگه مال چه رقم سودا کنید، با تاوان سودا کنید، مجبور شید تخلیه کنید. شما باور کنین که یکی 2 سال است که هیچ دکانداری فکر نکنم که با منفعت باشه. کرایه بلند است، مالیه بلند است، همه چیز یعنی 2 برابر 3 برابر. حتی کرایه ما شاید ممکن است 3-4 سال پیشتر 200 برابر بلند شده باشه. اما مجبور هستیم به خاطر حفظ سرمایه خود نمیشه خود گرفتیم. اگر به نقص هستیم، اگر به فایده هستیم، یکی خود مصروف هستیم، یکی هم سرمایه ما حفظ شود. اما این گپ نوی که برآمده دیگه بیخی هم سرمایه ما به صفر روان است. شاید حال دیگه سودا نمیرین.
دیگه چطور کنیم نمیشه دیگه. خب بیا خیر باشم. از دید خودت شاید بتا دوباره به داوطلبی دکانایی را که در اینجا از زیر بلند منزلا شاید ساخته شود دکانای تجارتی یا ایره خو من از مسئولین حفظ مراقبت پرسان خود کردم ولی دید خودت چیت شاید بتا ندن. تا فعلا خود کدیم ما معلوم هیچ نیست. چیز هماهنگی نکردن که اگر این دکان شما چاپ شود باید دکان براتان بدیم یا ندیم یا می سرمایه شما چی خواهد شد. دکان مهم نیست، همین سرمایه‌ای که شما سرمایه گذاری کردید چی خواهد شد. از همین گپای خود گرفتم عبدالله جان که کل گپ سر سرمایه است. سرمایه است بله. کل زندگی سر است. زندگی سرمایه است. بسیار تشکر. بخیر باشید، خوش بخیر باشید. باشید. ان شاء الله گپای دیگه مونده باشه باز از همسایت پرسان خواهد کرد. تشکر. بسیار برای ما اگه چای تشکر. میخورین با ما عزت در باشید. خدمت بسیار هستیم. زیاد تشکر. بخیر بخیر باشین. بیایم که یک چند قدمه که دیگه پیشتر بریم اون در اون قسمت گپای دیگه هم داریم. خب بیا کمک پیشتر بیا. یک چیز را باید ما واضح بسازم که وظیفه یک گزارشگری است که پل باشه بین مردم و حکومت. وظیفه ما همی است فقط مشنویم از وطندارای ما که اینجا دکان دارن. ابتدا از کاکایم شروع میکنیم. خوب هستین؟ تشکر. نامتان بگید. اسم ما عبدالرحمن. عبدالرحمن. بله. یک کمکی طرف بیاین. شما چند سال است که در مکدونالدز زندگی میکنید؟ تقریبا 24 سال میشه. 24 سال دکان دارین؟ دکان داریم بله. دکان چی دارین؟ دواخانه است. خب دواخانه است. 24 سال. 24 سال. همین زیادتر از 24 سال میشه. نوجوانی و جوانی هم میشه دیگه. بله. قربان سرتان بخیر باشین. بیشتر گفتین که ما هم زیاد گپا به گفتن دارم. حالا خو این موضوع تخریب دکانام است که اون خود در جریان هستیم. این حالا کمره مایی که ما در خدمتتان هستیم. دوست عزیز این دکانا رو در وقتی که ما گرفتیم یک دهه جنگ تمام پولی کرایه‌اش ما پرداختیم. یک دهه جنگ که بدون از اینکه اینجا راکت باران بود حالتش خراب بود مردم از این طرف عبور میکرد از داخل دکانا میرفت و چیز رو بود و مردم بیادبی ما اینجا و در این سرک شک نبود. ما همون پولا را تحویل کردیم همون کرایه را جزیه گفته تحویل کردیم از پیش ما گرفتن و هزارها مشقت اینجا ما کشیدیم. هزارها مشقت کشیدیم مگر کس پرسان ما را نمیکنه. حالی کرایه که میتیم امور ما پورا کردن نمیتونیم. امور هم پورا کردن نمیتونیم و یا همیشه بالا ما چیز میکنن گاهی یک کار برای ما پلان میسازن گاهی دیگه چند دلار جور میکنن. ما حیران هستیم. این حالی امتیاز داره. امتیازی از زیر ما موافقه گرفتیم از خود حفظ مراقبت با موافقه در اسلام جواب داده در وزارت ستامه در بخش قوانین است اسناد ما که موافقه کرده ما ایره سرمایه گذاری کردیم. وقتی که قانون ماده قانون است که وقتی که کسی سرمایه گذاری میکنه با موافقه صاحب ملک اعمار میکنه هیچ کس حق انتقال از او نداره حق تخریبش نداره. این مطابق ماستر پلان جور شده هیچ کدام کمبودی خود نداره. در این ایسا شما توجه کنین. قربانتان ان شاء الله که ما گپایتان برای مسئولین حفظ مراقبت میرسیم. ما پولای زیاد گزافی دادیم. یعنی یک ده جنگ پولش که نبودیم راکت خورده هیچ چیزی اینجا نبوده. کلش ما خودمون سرمایه گذاری کردیم. چندین دفعه بالای شب پایینش تماما شد. بسیار تشکر با عزت باشین. دکتر صاحب هم گپای به گفتن داره. نامتون بگین دکتر. برهان الدین. دکتر صاحب برهان الدین. دوستا در قسمت سرمایه گذاری هم گفتن از نظر شما چقدر میتونه خوب واقع شود نوسازی در اینجا دکتر صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بدون شک ما طرفداری نوسازی هستیم. نوسازی به اساس ازی باشه که نیازمندی چقدر است و قسمی که شما می‌بینید ساختمان‌های اساسی است به اساس نقشه به اساس ضرورت مردم ایجاد شده و امروز کسایی که دکانداری میکنه بیشتر از 20 سال است که اینجا کار میکنه. مثلا ما یک کلینیک ایجاد کردیم. ایجاد یک کلینیک خودش از دولت طی مراحلش قانونی باید یک محل کروکی شود. زمان کروکی شد ایجاد میشه. وقتی که ایجاد شد یک آدم سالها زحمت میکشه برای خود مراجعین جذب میکنه. زمانی که دکان‌ها را تخریب بکنه ما را اینجا بکشه یک مسئله است که ما بسیار متضرر میتیم. تماما مراجعین از دست میتیم.
یعنی در این شرایط سخت اقتصادی که هست بشناسن. ما بسیار متضرر میشیم. یک مسئله و مسئله دومی است که زمانی که ایجاد جور میکنه همین گنجایش از این نداره که قدر بلند شود. جدا از مسائلی که ما در نمیجا در یک دکان مثلا کرایش پره کرده نمیتونیم، دیجا 10 دکان شوه 20 دکان شوه مردم کرا داده نمیتونه، با مشکلات مردم میخوره. اگر ایره بخواین بلند منزل ایجاد بکنه، بلند منزل از نگاه اجتماعی دیجا شرایطش مساعد نیست، چون در پشت سر بلاک است، آفتاب از اون میگیره، هوایش هم میگیره، ساحه دیدش هم محدود باشه میسازه. صحبت‌های باشندار هم می داشته باشم. بله. دکتر صاحب به نظر خودت یا امو خواست خودت از حفظ مراقبت مکروریان چی است؟ چی باید صورت بگیره؟ خب بدون شک تصمیم اونا گرفتن جایداد هم دولتی است، ولی که شما مثلا نظر به دلایل که گفتین چی باید شود؟ خواست ما از حفظ مراقبت مکروریان ها این است که مسائل را که پیشنهاد کرده ایره با مردم به حساب سکتور خصوصی میسازه. سکتور خصوصی هیچ وقت به منفعت ملت کار نمیکنه، به جیب یک شخص میره. چون نظام اسلامی است، نظام اسلامی که است باید همگی در او مشترک باشه. زمانی که را به یک شخص به قرارداد داد، منفعت بیشتر هم شخص میبره از دولت کرده. هدف شما شخص یعنی کسایی که خواستار گرفتن امی چی هستن؟ خواستار گرفتن امی پروژه نوسازی. بله دقیقاً این را به اعلان گذاشته و به شکل مشارکت گفته جور میکنیم. یعنی شریک ساختن یک شخص به جایداد دولت خودش مشکل ایجاد میکنه. اگر میخواد که جور بکنه، خب ما هم ملت هستیم، ما هم در زندگی میکنیم، در زمین کشور هستیم، بیا خانه ما را خراب کنه، جای ما را بگیره، از ما کجا بریم؟ چی کنیم؟ بالاخره ما در اینجا زندگی میکنیم، سرمایه گذاری کردیم. مثلا ما بیشتر از 3 میلیون افغانی سرمایه گذاری کردیم. زمانی که مرا میکشه بر دفعتا تماما او ماشینری و او تکنولوژی را که ما اینجا آوردیم نصب کردیم، از اینجا که ما دور کنیمش، جدا از مسائلی که ما ایره آباد ساختیم و جور کردیم و دکوریشن کردیم به اصطلاح، همین وسایل ما چی کنم؟ کس به یک لک نمیخره. دفعتا 3 میلیون افغانی ما ضرر میبینیم. جدا از این مسائل ما کرای بسیار گزاف به دولت پرداخت میکنیم آنن و نمیتونیم حتی همین کرا را پوره بکنیم. اگر این تخریب بکنه، خب طبعا یک کس دیگه مگر بیا نمیتونه پوره کرده. در خواست شما همی از دکتر صاحب که موازی تر بسازم، شما میخواین که مثلا این کار صورت نگیره دیگه؟ بله صورت نگیره، چون دولت جایداد بسیار زیاد داره، میشه که شهر انکشاف بده، دیگه جایا را انکشاف بده. این یک پلان ماستر پلان است ایجاد شده. بسیار تشکر از شما. بخیر باشین. ان شاء الله گپایتان هم میرسونم به حفظ مراقبت. با عزت باشین. با امان خدا زحمتتان. با امان خدا. بیاین. این قسمت سکشن 4 میشه نه؟ 5. این قسمت سکشن 5 است. این قسمت در چند قدمی سرک وزارت شهرسازی میشه نه؟ اگر اشتباه نکنم. سرک وزارت شهرسازی هم در چند قدمی مازده این قسمت. شما چند تا تصویر ببینین که از باشنده ها هم گپای دارن، گپای اونا هم می داشته باشیم. ما اینمی لحظه پیش بلاک 111 هستم اگر اشتباه 109 در اول گزارش که شروع کردم در اون قسمت برای شما گفتم اون در اون قسمت بود. 109 وکیل صاحب هم هست، باشنده هم هستن، بیم که از اینا هم بشنیم. باش که یگان چیز یگان وقت در گزارش باید آدم بگه این کار نمیفهم که چرا این رقم زنجیر انداختن، ایره مال ما پرسان میکنم به خاطر از اینکه یک قسمش هم باز یک رقم به فرهنگی نشه که در بسیاری جاها باز مرا ملامت هم کرده بودن. به هر حال هرچند که دروازه هم داره ایرم پرسان خود کردم. السلام علیکم. چی حال دارید؟ بخیر هم صحتمند. سلامت هستید. شما خوب هستید؟ بخیر هستید. خیرت نیست ان شاء الله. سلام با کلگی برسید. خوب هستید؟ خوب هستین جناب صحتمند. سلامت هستین؟ فامیلا خوب است؟ احسان خداوند. شما خوب؟ قبل از اینکه معرفی شیم اونجا یک زنجیر گرفتین. بله سر. اون زنجیر نفهمیدم خاطر چی گرفتین. این زنجیر سه به خاطر یعنی من عبور و مرور نامطلوب است که باز کراچی هم مزاحمت ایجاد میکنه، سر و صدا که مردم اینجا بیمارا داریم، مریضا داریم، مسن سفیدا داریم، سر و صدا ایجاد میکنه مانی کراچی ها شد. گرچه ما از ریاست حفظ مراقبت مکروریان ها خواستیم که احاطه عمومی شود. اولویت ما من حیث مسکن در مکروریان 4 اولویت ما داریم. اولویت اول امنیت است
و اولویت دومی است که به مفهوم واقعی و حقیقیش باید این مسکن باشد. فی الحال مسکن نیست مکرویانا. هر فرد نامطلوب میتونه که اینجا وارد شود، گراف جرایم بالاست، سرقت های خرد و کوچک هم میشه. دیگه شهرک‌های خصوصی را شما ببینید احاطه عمومی داره، دیگه از افراد نامطلوب مانع میشه. ما متاسفانه با این قدر پرسنل بسیار بزرگ تشکیل کلانی که ریاست حفظ مراقبت مکرویانا داره، متاسفانه به این امر بسیار حیاتی که امنیت مکرویانا است توجه نکردن، قبلا هم نکردن، فی الحال هم نمیکنن. یک احاطه عمومی نیاز اول مکرویانا است. نیاز دومی است که پیاده روا سرکای مکرویان تمامش استهلاک شده، در 50 سال این دوباره باید احیا شود. پیاده روا احیا نشده، سیستم تنویر نداره مکرویانا. حتی مناطق غیر پلانی کابل سیستم تنویر داره، سرک داره، پیاده رو داره. مکرویان 50 سال شده استهلاک شده، پیاده رو نداره، سرک نداره، سیستم تنویر نداره، دیگه تمام سیستمایش استهلاک شده، به او توجه نمیتن. آمدن به یک قرار میایم وکیل صاحب سر اون موضوع میایم. بسیار تشکر. بیا که معرفی شه. من میفهم که درد دل بسیار زیاد است. معرفی بکنید. اسم من عبدالصبور جسور است. من نماینده مردم شریف بلاک 109 وکیل بلاک 109. چند سال از اینجا زندگی میکنید؟ ما تقریبا از سال 2001 آمدیم، 25 سال است زندگی میکنیم. باور بکنید من از این وقتی که دست چپ و راست من میشناسم، یک چرخ عکس مکرویانا را دیدم که چقدر صفا و ستره و مقبول و مفشن بوده این مکرویانا در زمانش. حتی اینی منزلای اول اینی برندایش گلا ماندگی بود، کس به کس کار نداشت، یک فضای بسیار صمیمی و مقبول. اما رفته حالا میبینیم که تا منزلای اول هم تو پنجرهای دبل برگرفتن. خو نظر به شرایط که میگن کدام گپ نشه بگم. بله صاحب، شرایط الحمدلله تغییر کرده، وضعیت امنیتی به مراتب الحمدلله بهتر شده. این پنجره دیگه شرایط قبلی همین طور ایجاب میکرد. فی الحال امنیت نسبتا خوبتر شده. یعنی هم سابق شده گفتم بسیار خوب. بله صاحب، فرموده شما یک منطقه رهایشی، یک شهرک نمونه و الگو بود، یک منطقه قلب کابل، در منطقه پوش ایریای کابل بود، منطقه دیپلماتیک که همه چیزش استاندارد بود، پیاده روایش، سرکایش، دکانایش. دیگه سر دکان‌ها پسندتر میایم. ساحه سبز داشت. ساحه سبز شما باور کنین تمام ساحه سبز از همت عالی مردم مکرویان است. این ما از شارولی محترم ما خواهشمند هستیم که ریاست اینا به نام سرسبزی یک تشکیل بسیار وسیع دارن که اونا این همت که مکرویانا کرده، ما ساحه را چی کردیم حداقل آبش برای ما تامین کنند. تانکرای آب بیاد. در تابستان ما آب آشامیدنی نمی داشته باشیم، بسیار با مشکل ما درخت‌ها را آبیاری میکنیم. و دیگه جوی مکرویان که هست که خبر مکرویان است، از این سیستم وصل شود. مکرویانا باید سرسبزیش دوباره احیا شود، تنویرش احیا شود، پیاده رویش احیا شود، سرکاش احیا شود. وکیل صاحب چی مشکل خلق میکنه که شما گفتین برای ما بسیار زیاد مشکل است؟ اول جای بسیار تاسف است. ما در ریاست تدبیر حفظ و مراقبت مکرویانا یک تشکیل به نام تنظیم مارکت‌ها داریم. وظیفه تنظیم مارکت‌ها است که این دکان‌ها را به شکل تنظیم کنن، فعالیت‌هایش که متناسب با نیازمندی‌های باشنده‌های مکرویان در اینجا رفع هوایج مکرویانی شود. مثال ترکاری فروشی باشه، در اینجا سلمانی باشه، خشکشویی باشه. ما می‌بینیم که غیر متناسب دکان‌ها داده شده. اینجا تجمع دکتر صاحب است، مریض است، خود امی تعداد موجوده دکان‌ها هم هستی که برای ما فی الحال درد سر گشته. به جای از اینکه برای ما رفع هوایج و نیازمندی‌های ما شود، برای ما یک درد سر فی الحال مبتلا است از غفلت ریاست مکرویانا از 20 سال به این طرف که اینا نتونستن این تنظیم طور دکانی تنظیم کنن که رفع هوایج مکرویانا شود. وکیل صاحب روی موضوع بیاین که امی اصل موضوع را بگیم که باز بینندای ما دیگه طرف نرن که امی مشکل که خلق میکنه، مثلا این ساحه قرار است کنه تخریب شود، دکان‌ها بلند منزل ساخته شود، برای شما چی مشکل خلق؟ معاون صاحب تجارتی حفظ و مراقبت مکرویانا با ما گفته که شما امی اطراف بلاک مربوط شما نمیشه، این ساحه سبز و اینا کلش مربوط ما مرغای فارم نیستیم که این بلاک پنجرهای مرغ باشه که باز ما ساحه اطراف نداشته باشیم، محیط زیست نداشته باشیم، ساحه سبز نداشته باشیم، برای کالا آور کردن جای نداشته باشیم، این 50 آپارتمان اینجا جای برای نشست نداشته باشه، مرده و زنده نداشته باشیم، صفحه نداشته باشیم.
حقیقتش است که ما مالک نمی اپارتمان و اطراف هستیم. استاندارد همیشه قبلا زمینای زراعتی بود، استملاک شد در وقت داود خان، از شروعش از وقت اعلیحضرت شد، در وقت داود خان استملاک شد. اپارتمان جمع محیط اطرافش این قواله ما گنجانیده شد، قیمتش از ما گرفته شده. حالا میاین برای ما میگه شما در اطراف بلاکتان حق ندارین، در ساحه سبزت حق نداریم. چرا حق نداریم؟ اینی خانه است، اینی حریم است، ای اطراف محیط است. ما خو مرغ نیستم، خو فارم نیست که تو مامن صاحب تجارتی بیایی تو برای ما دانه بندازی. در آپارتمان ما متا شده، نتونم پیاده رو نداشته باشم، گاراژ نداشته باشم، برای نشست در پایین جای نداشته باشم، طفل ما در ساحه سبز نگرده. من انسان هستم حداقل. دیگه ما جدا مخالف هستیم. جدا امنیت بلاک ما را مسکن، مفهوم واقعی مسکن خدشدار میسازه. اگه 2 منزله 3 منزله شو قرار شنیدگی 1 منزل تا 2 منزل دیگه، اگه 3 منزله شو آفتاب ما را دم هوای ما را میگیره، جدا آسیب میرسانه، ارزش رهایشی مکرویانا را پایین میاره، مردم متضرر میسازه. اینجا 40-50 آپارتمان است، هر آپارتمان حداقل $15,000 از لحاظ ارزش پایین میآید، میلیون ها دلار به ما ضرر میرسه به خاطر که یک فرد، یک شخص بیاید بدون دلیل ای را تخریب کنه. ای دارایی ملت است، ای دارایی بیت المال است، یک تعمیر که نقص و عیب نداره. نیاز به این نیست که کسی بیاید تخریب کنه که باز در ملکیتش دعوا کنه و در شریک شود. وکیل صاحب، یعنی اینی ضررها بود که برای شما میرسانه. شما در آخر بسیار کوتاه بگوین، گپای ما طولانی شد، وظیفه ما هم است که این گپای شما را برسانیم به حفظ مراقبت و از این نمیگیم که وقت ما کم است. وقت ما کمه که یعنی گپای ما طولانی شد. ما در خدمت هستیم، حالا نگویی که والله آمده گپای ما را نمیگیره، تو یک چیز نیست، وظیفه ماست. فقط این که در آخر در یک کلمه که خواستار همی کار نیستین یا هستین. ما صاحب از مقامات ارشد امارت اسلامی جدا خواهش میکنیم که به این مسئله بسیار توجه جدی اونا محول کنن، به خاطر از اینکه بسیار یک مزاحمت کلان، یک دردسر کلان، مردم از حقشان محروم ساختن است. مردم مکرویان 10,000 آپارتمان است، اینجا 2 لک باشنده است، 2 لک باشنده را آزارده ساختن است. در کل یعنی مخالف است. مخالف هستیم. جدا به ما آسیب میرسانه، محیط زیست ما را، آرامش ما را از بین میبره، افتاو ما را میگیره، دم هوای ما را میگیره. مسئله سطر حجاب است. تشکر جناب امیری صاحب، شما از ما آزرده نشین. شما در قلب ما جای دارین، شما محبوب قلب تمام مردم افغانستان هستین. برنامه‌تان بسیار ما به شوق میبینم، بلاکای ما میبینم. ما شما را بسیار دوست داریم. خداوند شما و خادمای ملت سرفراز داشته باشه. ما خود حفظ مراقبت کل ما و شما یکی هستیم. بله صاحب. به خاطر رفع یک مشکل میگیم که 4 تا گپ برسانیم که اونجا در روی میز برای مسئله. تشکر جناب امیری صاحب. با عزت باشین. خوش آرام باشین. تشکر. با عزت باشین. سر بلند باشین. بسیار زیاد تشکر. وکیل صاحب هم گپای دارن. وکیل صاحب خوب هستین. خوب بخیر هستین. من فکر میکنم تمام گپا را وکیل صاحب گفتن، اگر چیز از شما هم مانده در خدمت. قسمی که وکیل صاحب جسور صاحب همه جانبه بحث کردن در این مورد، صرف کوتاه‌تر میخوایم چند کلمه خودم زیاد کنم. ساحه رهایشی است. مکریان با خودتان میبینین که مکریان ها زمان سردار محمد داود خان با کدام استاندارد جور شده. فعلا نمی دوکاکین که جور شده با تمام معیارهای که پذیرفته شده پلان شهری شهر کابل طبق ماستر پلان شهری آباد شده و اینمی دوکانا رفع نیازمندی باشنده ها و اهالی از این مکریان میتونه بجا بیاره. صرف به خاطر از این خواستم اگه اینجا بلند منزل آباد شده، یکی خو منزلای اول ما خو جای برای کالا آوار کردن نداره. محمدی صاحب در بیرون در اینجا آوار میکنه، تناباد داخل چیز است. اگه اینجا بلند منزل آباد شده سیاسرها بیرون برآمدن نمیتونه و در روز روشن امیری صاحب فعلا هم داخل خانه تاریک می باشه. اگه برق نباشه دالیزا تاریک است. اگه اینجا 8 منزل 9 منزل آباد شده خب بیخی تاریک تر میشه و قیمت و ارزش مکریان این بلاک ها بیخی از بین میره. همین خانه های ما به 2 روپیه چی میشه. باز تصدیه حفظ مراقبت بیاین همین خانه های ما رو خریداری کنن که ما بریم به یک جای دیگه. و دیگه امیری صاحب محترم این ساحه سبز است. از لحاظ امنیتی اگه اینجا 8 منزل 9 منزل آباد شود و طرف راست ما استر محکم است که آن تحت آسیب پذیر است و روبروی ما ریاست پیژنتون وزارت دفاع است و به طرف روبرو سرک به اون طرف ریاست های استخبارات است و وزارت شهرسازی و وزارت صحت عامه است که به این وزارت خانه به همه
هم به باشنده آسیب پذیر میشه هم به اونا دیگه. سایه سبز قسمی که جسور صاحب و وکیل صاحب بلاک 109 صحبت های همه جانبه کردن در این مورد دیگه، باشنده های مکریان به این موضوع مخالفت دارن دیگه. از تصدی حفظ مراقبت و از شاروالی خوشمند هستیم که جلو همچو فعالیت های خود بگیرن. سلامت باشین امیری صاحب محترم، سلامت باشین. با امان خدا است کلگی. خداحافظ. خداحافظ. خب ما تشکر میکنم از اینکه بیننده گزارش ما هستین. گپ های دکاندارا رو هم شنیدیم، گپ های باشنده های مکروریان سوم هم البته به نمایندگیشان همراه یکی دو نفر صحبت کردیم. در چند قدمی چهارراهی عبدالحق یا مکروریان هستیم که در اونجا هم یک قسمت چکپاین یا تلاشی است. این هم یک جای بسیار مهم و مطرح در قسمت سکشن اول دوم است که از طرف چهارراهی مکروریان می دیگه. این قسمت رستورانت ها و هتل‌ها زیادتر است. به هر حال اگر با کسی هم مصاحبه بکنیم، گپ ها را با دکاندارا در اول گزارش داشتیم. فعلا میخوایم بریم به شرکت مهارتی حفظ مراقبت مکروریان ها، در اونجا هم با یک مسئولش صحبت بکنیم، ببینیم که گپ های اونا در این قسمت چی است. به هر حال بیایید که بریم. تشکر میکنم از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. ما این لحظه به دفتر آقای مجاهد انصار، رئیس تکنیکی و عملیاتی حفظ مراقبت مکروریان هستم. اما رقمی که در اول گزارشم برای شما تذکر دادم این است که قرار است دکان‌های سمت شمال چهارراهی مکروریان الی ساعتامه تخریب شود و در جایش بلند منزل ساخته شود. این که اصل موضوع از چه قرار است، این را میخواهیم که از انصار صاحب بپرسم و سوالات یا خواستایی که باشنده‌های مکروریان داشتن و در پهلوش دکاندارا داشتن اونا را هم برای انصار صاحب میرسانم تا چند لحظه دیگه. انصار صاحب سلام برسه، وقتتان بخیر. تشکر از اینکه بر ما وقت دادید. مننه، تشکر تاسو هم بخیر آقای. بخیر باشین. بیاین در ابتدا یک روشنی بندازین، هرچند که ما از طریق صفحه شما امی اعلان اخذ طرح و دیزاین هم به نشر سپردم، دوستا دیدن، ولی میخوایم از شما بشنوم که اصل همین موضوع تخریب و اعمار بلند منزل واقعا تو یک چیزی هست یا موضوع دیگه هم هست؟ بله، غواړم په دو باندې یو څه وضاحت ورکړم په دو موضوع باندې. هغه دا چې هر شرکت یا هر څوک چې هغه صاحب د ملکیت وي نو لازمه ده چې خپلو تاسیساتو ته، خپلو تجارتي ساحو ته انکشاف ورکړو. نو دغه دکانونه چې تاسو یاد کړل د چاره‌ای مکروریانو نه تر چاره‌ای صحت عامه پورې، دا د موږ د ستراتیژیک پلان یوه برخه ده. موږ غواړو دغه تجارتي ساحې ته انکشاف ورکړو او دغه تجارتي ساحه په نوي سټنډرونو باندې جوړه کړو. بسیار تشکر. از چه مدت زمان به این طرف همین طرح روی دست گرفتین؟ تقریبا د طرح ما مخکې درته ویل چې د موږ د ستراتیژیک پلان یوه برخه ده. نو سخت کال موږ وغوښتل چې نوي دکانونه دغلته جوړ کړو تر څو خلکو ته د کار زمینه برابر شي او زموږ د شرکت لپاره د عوایدو یوه ښه سرچینه وګرځي. بسیار تشکر. اینمی پروژه را از کدام طریق و برای کیها به قرارداد داده میشه که نوسازی شه و دیگه ای که واقعا معیاری میسازن انصار صاحب؟ چون این دکان ها تقریبا از 40 سال قبل به این طرف است، اما نمود مکروریان هم بوده انصار صاحب. از این که خوبتر ساخته میشه؟ بله، لکه تاسو چې مخکې وویل تقریبا دا دکانونه 50 کاله شاوخوا کې چې جوړ شوي دي. نو موږ دغه دکانونه په نوي سټنډرډ
جوړو ادو د جوړولو طرح دا رقم ده چې موږ د اعلان کړل هر هغه څوک چې طرح ولري ښه طرح راوړي د هغو څخه هغه طرح انتخابي هغه طرح چې شهري نما ولري تجارتي ملحوظات پکې ځای په ځای شوي وي او دغه طرح انتخابي بیا وروسته د ښاروالۍ محترم ادارې سره په هماهنګۍ د کار جواز اخیستل کیږي نو وروسته بیا د اعماري یعنی دغه قسمت چې تاسو یاد کړه دوکانونه تقریبا فعلا اوس تقریبا 50 دکانه کیږي اته څلوېښت دي نو دا دوکانونه به په اوو برخو ویشل کیږي اووه سیکشنه به کیږي هر څوک کولی شي د دې لپاره طرح راوړي او دا په قرارداد باندې واخلي نو دا طرح به د ښاروالۍ د مربوطه شعبو یا د مربوطه بخشو د فیلترونو به ووځي او د شهري معیارونو په نظر کې نیولو سره به انشاءالله جوړیږي. بسیار تشکر. اپارتمان‌های رهایشی و در منزل‌های اولش دکان‌های تجارتی به می شکل؟ نه دلته کوم رهایشي د کورونه نه جوړي صرف د تجارتي ساحه ده او تجارتی دکانونه مارکتونه په دې کې جوړي فقط یک سایه تجارتی جور میشه حدوداً چند منزل امی مو 3 منزله په نظر کې نیولې ده نو وګورو چې ښاروالي څه سپارښات لري نو ټول طرح چې په شهر کې تطبیقي هغه باید د ښاروالۍ په سپارښتنو او د ښاروالۍ د قوانینو او د اصولو مطابق وي نو هغه وروستی تصمیم د ښاروالۍ مربوط دی د ښاروالۍ د مربوطه شعبو انجینر صاحبان تخنیکي پرسونل به رسي د صاحب سروي کوي نو وروسته به د هغوی د هدایاتو مطابق د اعماری. بسیار تشکر. اگر ما از ابتدای گزارش تا به حال گفته باشم که آپارتمان‌های رهایشی ساخته میشه ما قلبا معذرت میخواهیم چون حرفای انصار صاحب در این قسمت مهم است که اصل گپ اینا تذکر دادن. به هر حال بیاییم روی بعض گپ هایی که از باشنده ها ما شنیدم در این گزارش. باشنده های مکروریان سوم گفتن که اگر اینجا بلند منزل آباد شود در پالیش همی سایه سبز ما را میگیره ما در خانه های ما قید میشیم افتوه میگیره ما نمیتونیم حتی که یک جای لباس های خود عوار بکنیم. در کل ما ازشون پرسیدیم که شما چقدر خواستار امیستی که امی کار صورت بگیره یا نگیره نظر به دلایل که داشتن. حالا حرفای شما را میشنویم به انصار صاحب که شما بر از اونا چی گفتنی دارید؟ انشالله مو د ټول خلکو مصلحتونه او اجتماعي نزاکتونه په نظر کې نیسو او موږ نه غواړو چې شنو ساحو ته ضرر ورسو یا خلکو ته ضرر ورسو نو دغه دکانونه به داسې طرحه کی چې نه پکې خلکو ته ضرر وي او نه به نور جانبي عوارض ولري دغه طرح د ښاروالۍ د اصولو او قوانینو مطابق جوړي نو که چیرته په دو طرحو کې د خلکو لپاره مزاحمت و ضرر و نو ممکن ښاروالي هغه سپارښات ورکړو چې مثلا د طرح باید تطبیق نشي خلکو ته ضرر دی خو په ټوله کې موږ خلکو ته اطمینان ورکوو چې انشاءالله د طرح به داسې نه وي چې خلکو ته مضر واقع شي یا خلک ناراض شي. بسیار تشکر. این کلان تشویش باشنده ها همی بود. این حال دیگه انصار صاحب ما شما را دلجمعی داد میگه ما به اساس اون پلان ښاروالۍ کابل همون موضوعات در نظر میگیریم که کسی متضرر نشه یعنی اونمو موارد در نظر میگیریم که هفته و پیشوری بلاک ها را نگیره سایه سبز هم نگیره همین موضوعات هستن یعنی دلشان جمع باشه په کوم مساحت کې یا په کومه ساحه کې چې د فعلي دکانونه جوړ شي په همدغه مساحت او په همدغه ساحه کې صرف په اصطلاح یعنی نوی جوړو تجدید کوی په همدغه ساحه کې خو ماډل به فرق ولري او د دکانو شکل او ترتیب به اوس نه یو څه فرق ولري اندازه و همین صرف شکلش فرق میشه شکلش فرق یو څه فرق ولري
بسیار تشکر. این دل ما از این قسمت جمع شد. آمدیم سر گپای دکاندارا خانهشان آباد اول گفتن که همین جای دولتی است، دلشان ما را میکشد، دلشان ما را میمانه. اما در پلیس گفتن که ما همین سرمایه های ما را چطور کنیم؟ انصار صاحب اگر مثلا امکان داشته باشه حفظ مراقبت یک جای دیگر مثلا نوسازی بکنه. باز من گفتم همین گپ من میرسانم به انصار صاحب. گفتنی شما نو د دکاندارانو سره پیلا مو موقت قراردادونه لرو د لایحه مطابق نو د دوی سره چې موږ مخکې قراردادونه کړي او اوس چې د بحث هم کوم قراردادونه کړي په هغو قرارداد کې موږ د دوی سره داسې ټاکلې نېټه او تاریخ نه لرو چې مثلا دا به د 3 کالو 2 کالو د 1 کال لپاره به ورکول کېږي. دوی د مخکې نه خبر دي چې کله چې د شرکت نوی انکشافي پلان مخې ته راشي یا د ښاروالۍ کوم انکشافي پلان مخې ته راشي، دوی مجبور دي چې دوی خپل دکانونه تخلیه کړي او ځان دپاره یو بل ځای انتخاب کړي. نو دوی په قرارداد کې هم دا ورسره درج شوي دي چې دوی به دغسې انکشافي پلانونو په تطبیق کې خنډ نه واقع. بسیار تشکر. فقط یک چیز دیگره که بعد از اینکه سایه تجارتی جور میشه 2 منزل 3 منزل که شما گفتین، باز هم مثل سابق واره که این دکانا را به داوطلبی میرفت، بر از این دکاندارا پس خواد داده شد یا کسای دیگه خواد گرفت؟ شخصا موږ اطمینان نشو ورکولی د فعلي دکاندارانو ته چې خامخا به تاسو درکول کی که به نه درکول کی. ممکن داوطلبۍ ته لاړ شي او ممکن هر څوک چې طرح راوړي هغه مالک د طرح څخه قرارداد وشي. نو هغه مالک د طرح څوک چې جوړوي د هغوی سره دوی قرارداد وکړه، دوی ته یې ورکړه یا بل څه ته یې ورکړه. داسې تضمین نشته چې خامخا به دوی ته ورکړي. موضوع بعدی است، معلوم نیست. کله چې جوړ شو هغه وروستۍ خبره ده، بیا به وروسته په هغو باندې صاحب. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. فقط 3 دل در اعلان طرح و دیزاین ما دیدم، 3 دل گفته شده. چقدر وقت دارن دکاندارا فعلا؟ خب دوی کافی وخت لري ځکه چې د طرح راشي دلته بیا بررسی کی، هر اړخیزه بررسی به دوی کی، بیا به د طرح څخه ښاروالۍ محترمه ادارې ته د هغوی د مربوطه بخشونو کې به هم طی مراحل کی او وروسته بیا د عملا تطبیق او ساخت ساز ته راځي چې یو څه وخت نیسي. نو چون د اداري طی مراحل د اسنادو سره دقیق نشي پیش بینی کولای، خو زه فکر کوم چې دوی 4 میاشتې 3 میاشتې شاوخوا وخت لري چې دوی د خپل ځان غمه وخوري او بل ځای ته دوی خپل تجارتي مالونه یا کوم اجناس چې دي هغه انتقال کړي. بسیار تشکر. آنچه که از پیش ما مانده انصار صاحب، اینا گفتنی خود شما چی است برای دکاندارای ما که در اون ساحه هستن، برای باشندهایی که در اونجا هستن، یا سوالی که از ما باقی مانده شما گفتنی دارین برای مردم ما کمره و مایک ما در خدمت داریم؟ زموږ خلکو مکریانو شریفو خلکو ته پیغام دی چې ان شاء الله دغه طرح چې تجارتي طرح چې موږ په پلان کې لرو دغه طرح به دوی دپاره هیڅ مزاحمت نه وي او دا به د خلکو ته د کار د پیدا کولو دپاره یوه منبع شي او دغه ساحه به په یوه نوې تجارتي ساحه بدله شي چې د خلکو دپاره به ان شاء الله په دوی کې فایده وي. بسیار تشکر انصار صاحب از اینکه برای ما وقت دادین. انصار صاحب بسیار یک آدم اجتماعی هستن، همیشه در بحث‌های ما تلویزیون میان و من تشکری میکنم از شما که همیشه نمیگین که من نیستم یا وقت ندارم، همیشه که به شما مراجعه کردیم و ما وقت دادیم. نه تشکر. بسیار تشکر. بایزت باشید. بسیار تشکر میکنم از شما که بیننده گزارش ما بودین. وظیفه ما ایجاب میکنه که پل باشیم بین مردم ما و حکومت ما. کمی و کاستی در گزارش به بزرگواریتان ببخشید و ما چند موضوع تا چند لحظه قبلم که به دفتر انصار صاحب میامدم به تشویش بودم که باشنده چطور میشن این مشکلات که گفتن این دکاندارای ما، ولی به هر حالش انصار صاحب تذکر دادن که ما متوجه موضوعات هستیم که بر از اونها مشکل خلق نشه. به هر حال این بود گزارش ما از تغییر بزرگ و اساسی از چهارراهی مکرویان الی چهارراهی سعد آمد، دکانای سمت شمال و اعمار ساحه
تجارتی تا 3 منزل. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.